ترامادول، موضوعی که برای خیلی ها بسیار جذابه، مفیده یا ترسناکه، مضر یا مفید به فایده است. آیا میتونه نعوز و زود انزالی رو درمان بکنه و آیا عطاش به لقاش میارزه یا خیر؟ همواره من بیطرف در مورد هر ماده‌ای نظر دادم، در مورد هر دارویی نظر دادم و در مورد ترامادول هم عامیانه به شما نخواهم گفت که مضره، چون اینو که همه بلدن بگن سمت ترامادول نرو، مضره، بده، اخه. اما من میخوام بهتون علمی با دلیل و مدرک بگم که آیا واقعا مضره یا مضر نیست، آیا خوبه که مصرف بکنید یا هرگز نباید سمتش برید. برای اینکه به این سوال پاسخ بدم باید تا انتهای ویدیو همراه من باشید، چون این ویدیو جزو ویدیوهای فراز و نشیبی است و تمام طول مدت اون سرشار از نکاتی است که میتونه واقعا کمک کننده باشه و شاید یه جای ویدیو اذعان بشه که این دارو خوبه، اما تا انتهای ویدیو اصطلاحاً میگن جوجه رو آخر پاییز میشمرند، عوض بشه در واقع این حرف. پس تا انتهای ویدیو همراه من باش. من هم که پوریا هستم و خیلی خوشحالم که یک بار دیگه در برابر دیدگان ارزشمند شما قرار دارم. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری‌ها قرار داده خواهد شد. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید یا میتونه بهتون کمک کننده باشه، حتما چنل رو سابسکرایب بکنید و زنگوله رو هم روی حالت آل قرار بدید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی نصیب نگذارید. ویدیو رو شیر بکنید، چنل ما رو شیر بکنید و به دوستان آشنایان خودتون هم معرفی بکنید. و همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه، مستقیما از طرف شما و به واسطه گری من به سازمان‌های خیریه‌ای که کمک‌های پزشکی چه به بزرگسالان و چه به کودکان ارائه میدهند اهدا خواهد شد. میپردازیم به موضوعی که میدونم براتون جذابه، چون درمان زود انزالی و درمان حتی نعوز گفته میشه که به واسطه ترامادول انجام میشه. ببینید، داروی ترامادول برای تسکین دردهای متوسط تا شدید استفاده میشه و برای درمان زود انزالی و نعوز به طور کلی توصیه نمیشه. چرا؟ یک دلیل ساده داره، چون این دارو اعتیاد آوره و اعتیاد شما حتی اگر به آب پیدا بکنید، آب زیاد میتونه براتون بد باشه. من در ویدیوهای کوتاه هم حتی ویدیویی دارم که به شما به طرز اجاب آوری گفتم که 3 لیتر آب میتونه اگر همزمان مصرف بشه توسط یک فرد اون رو بکشه. حتی آب هم میتونه کشنده باشه. پس اعتیاد ذاتاً بده به هر چیزی. خب حالا میپردازیم به این که این دارو چجوری عمل میکنه در زمینه کمک به زود انزالی و کمک به نعوز و چه عوارضی داره. نام تجاری این دارو اولترامه، نام رایجش هم که همون ترامادوله. از داروی ترامادول هم که گفتیم برای تسکین دردها استفاده میشه. اما داروی ترامادول شبیه به داروهای حاوی مخدر ضد درده و حتی گاهی برای ترک مواد مخدر به افراد معتاد پیشنهاد میشه و یا توسط پزشک تجویز میشه. اما نحوه عملکرد داروی ترامادول با تحت تأثیر قرار دادن مغز باعث میشه که نحوه احساس کردن و پاسخگویی مغز به درد تغییر بکنه. اما اینکه آیا مصرف ترامادول باعث دیر انزالی میشه یا خیر؟ ببینید، مکانیسمی که ترامادول با تأخیر در انزال به دست میاره مشخص نشده. نتایج مطالعات نشون میدن که این قرص یک درمان مؤثر برای زود انزالی هست و در نتیجه استفاده طولانی مدت مقدار قابل توجهی پیشرفت‌های بالینی در رضایت از روابط جنسی و کنترل انزال وجود داره. در پریشانی شخصی مربوطه به انزال و حتی مشکل نعوز هم میتونه کمک کننده باشه. استفاده مزمن از عوامل مهار کننده بازجذب سروتونین و انتخابی سروتونین مؤثر در تأخیر درد
انزال هستش این دارو. در نتیجه ترامادول تا حدودی میتونه باعث دیرانزالی بشه و تا حدودی میتونه مشکل نعوز رو هم درمان بکنه. اما آیا مصرف ترامادول برای درمان زود انزالی یا نعوز توصیه میشه؟ رابطه بین ترامادول و عملکرد جنسی خیلی بحث برانگیزه. مصرف ترامادول برای دیرانزالی یکی از مشکلاتیه که شیوع زیادی داشته و بیشتر خاورمیانه رو درگیر کرده. زود انزالی و نعوز رایج ترین اختلالات جنسی مردان هستند. بسیاری از افراد به اشتباه از ترامادول برای درمان اونها استفاده میکنن، در حالی که آثار مخرب اون بسیار بیشتر از اون دو مزیتی است که ممکنه داشته باشه برای فرد، یعنی نعوز و زود انزالی درمانشون. اما درمانهای زیادی برای زود انزالی و نعوز وجود داره، مثل درمانهای موضعی، کرمها، اسپریها و روشهای درمانی دارویی معتبر که ما در این چنل به وفور درباره اونها صحبت کردیم. در قسمت کارت ها هم ویدیوهای مربوط به هر دو زود انزالی و نعوز رو براتون قرار میدم تا به اونها مراجعه بکنید و روشهای معتبر درمان نعوز و زود انزالی رو ببینید و آگاه بشید. اما به خصوص بدون تجویز پزشک به دلیل اعتیادآور بودن ترامادول مصرف اون هرگز توصیه نمیشه. نحوه و دوز مصرفی چجوریه؟ پیش از شروع مصرف داروی ترامادول و قبل از هر بار مصرف مجدد نحوه مصرف دارو رو یا باید مطالعه بکنید و یا باید چگونگی استفاده از اون رو از دکتر روانپزشک خودتون یا دکتر داروخانه‌تون سوال بکنید. داروی ترامادول به صورت خوراکی طبق دستور پزشک معمولا هر 4 تا 6 ساعت یک بار به صورت نیاز به تسکین درد استفاده میشه و شما میتونید داروی ترامادول رو به همراه غذا یا بدون غذا مصرف بکنید، منعی نداره. در صورتی که با مصرف این دارو دچار حالت تهوع میشید، اون رو با غذا باید مصرف بکنید. از پزشک خودتون یا دکتر داروخانه‌تون در مورد راه‌های دیگری که مانع از ابتلا به حالت تهوع میشن، مثل دراز کشیدن در حدود 1 تا 2 ساعت با کمترین حرکت سر، سوال بکنید. اما این رو عرض بکنم که برای درمان نعوز معمولاً ترامادول برای بخش روانی مشکل، چون نعوز یه بخش روانی داره یه بخش جسمانی داره، خیلی ها به دلیل مشکلات روانی نعوزشون دچار مشکل میشه و ترامادول اگر هم کمکی به نعوز بکنه به واسطه مشکلات روانی و خاصیت مهار کننده بازجذب سروتونینش هست که این کمک رو میکنه. اما در مورد دوز مصرفی بستگی به وضعیت بیمار و پاسخدهی بدن بیمار به درمان بستگی داره. دستورالعمل‌های پزشک خودتون رو باید با دقت دنبال بکنید. حداکثر دوز توصیه شده 400 میلی گرم در روزه. در صورتی که شما بیشتر از 75 سال سن دارید، حداکثر 300 میلی گرم در روز میتونید مصرف بکنید. هرگز نباید دوزش رو خودسرانه افزایش بدید. برای مدت طولانی تری نسبت به تجویز پزشک استفاده نکنید و دقیقاً زمانی مصرف دارو رو متوقف بکنید که پزشک برای شما تجویز کرده. در مورد درد میتونید داروهای مسکن دیگری از جمله استامینوفن و ایبوپروفن رو جایگزین بکنید مگر اینکه درد بسیار شدید باشه. اما در مورد توقف دارو و علائم تک، در صورتی که داروی ترامادول رو در دوزهای بالا یا به صورت مداوم استفاده می‌کنید، ممکنه با علائم ترک ناگهانی مواد مواجه بشید، شامل بیقراری، آبریزش چشم، آبریزش بینی، حالت تهوع، عرق کردن و دردهای عضلانی. نکته بسیار مهمی که وجود داره اینه که در صورتی که بعد از مصرف داروی ترامادول درد شما ادامه پیدا کرد یا شدیدتر شد، موضوع رو حتما به پزشک خودتون اطلاع بدید. عوارض جانبی شایعی که داره ترامادول حالت تهوع، استفراغ، یبوست، سبکی سر، سرگیجه، خواب‌آلودگی و سردرد. برای جلوگیری از یبوست در حین مصرف داروی ترامادول گنجاندن فیبر در رژیم غذایی، نوشیدن آب کافی و انجام تمرینات ورزشی توصیه میشه. همچنین ممکنه که استفاده از یک ملین احتیاج باشه که باید از دکتر داروخانه خودتون سوال بکنید. برای کاهش خطر سرگیجه و سبکی سر هم باید سعی کنید که به آرامی از جای خودتون بلند شید. اما عوارض جانبی جدی شامل تغییرات روحی و روانی، پریشانی و توهم، احساس درد شدیدتر در معده و شکم، مشکل در ادرار کردن
و مشاهده علائمی که نشون میده غدد فوق کلیوی شما به خوبی کار نمیکنن، مثل از دست دادن اشتها، خستگی غیر معمول و کاهش وزن. اما خطرهایی که در رده X قرار میگیرن و بسیار خطرناک هستند شامل تپش قلب سریع و نامنظم، سرگیجه شدید، بیهوش شدن و تشنج هستش. اما سندروم سروتونین، مصرف داروی ترامادول به ندرت ممکنه که میزان سروتونین رو افزایش بده و باعث بروز بیماری جدی به نام سندروم سروتونین یا مسمومیت با سروتونین بشه. اما به هر حال امکانش وجود داره. اگه تپش قلب سریع، توهم، از دست دادن تعادل و این علائم رو داشتید، حتما سریعاً به پزشک مراجعه بکنید. اما در نهایت نتیجه گیری که میشه اینه که داروی ترامادول میتونه نعوذ و زود انزالی رو تا حدودی درمان بکنه. ممکنه برای برخی از افراد معجزه‌آسا باشه، اما عوارض جانبی و اعتیادی که داره میتونه زندگی شما رو کاملا نابود بکنه و شما رو به سمت مواد مخدر حتی هدایت بکنه. و جوری عوارض داره این دارو که حتی توصیه میشه که شما میتونید بیخیال زندگی جنسی خودتون بشید، اما از این دارو هرگز برای درمان استفاده نکنید. ضمن اینکه درمان‌های معتبر در این زمینه بسیار هستند، پس چرا بریم سراغ راه‌های خطرناک. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و به دور از انواع بیماری‌ها باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.